دسر معروفی که دنیا رو دیوونه کرد. بدون فر، فقط با یه تخم مرغ، سریع و ارزون. مواد لازم: موز 3 عدد. ابتدا موزامون رو کاملا پوست میگیریم و بعد به قطعات کوچکتر برش میزنیم. کره 20 گرم. کره رو در تابه با حرارت متوسط ذوب میکنیم. سپس موزهای خرد شده‌مون رو اضافه میکنیم. شعله رو خاموش میکنید و اجازه میدیم سرد بشه. تخم مرغ 1 عدد. شکر 2.5 قاشق یا 50 گرم. کاملا با هم میکس میکنیم و شیر به اندازه 1 پیمانه اضافه میکنیم. روغن 6 قاشق و مجدد همه مواد رو با هم مخلوط میکنیم. خوشحال میشم که اگر کانال منو لایک و سابسکرایب کنید. آرد 1 پیمانه. دقت کنید که حتما آرد رو علک کنید تا گلوله نشه. پودر کاکائو 1.5 قاشق و مجدد پودر کاکائو هم علک میکنیم تا یک مواد صاف و یک دست ما بده. وانیل 10 گرم. جوش شیرین 10 گرم و حالا همه مواد رو با هم میکس میکنیم. خمیر آماده شده رو روی موزهامون میریزیم و سطح اون رو کاملا صاف و یک دست میکنیم. درب تابه رو میبندیم و با حرارت کم روی شعله پخش کن به مدت 35 دقیقه بپزه. بعد از گذشت این زمان با خلال دندون تست میکنیم. نوش جان. نم دسرمون که آماده شده و کاملا خوشمزه است و میتونیم سروش کنیم. نظرات محبت آمیز شما چنان منو خوشحال میکنه که نمیتونم توضیح بدم. واقعا به من انگیزه میدین. لطف کنین برای من قشنگترین نظراتتون رو برای من بذارید. حتما به اونها پاسخ میدم. بافت عالی و طعم بی‌نظیرش رو حتما یک بار تست کنید. این کیک خوشمزه رو اصلا از دست ندینا. واقعا بی‌نظیره. اگر هنوز عضو کانال نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم. زنگوله یادتون نره. دوستتون دارم.